فصل سوم. فتح علی شاه 1212 تا 1250 هجری قمری. اگر قرار باشد که بنده حتما قربان یکی از این 7 پادشاه قدر قدرت سلسله جلیل قاجاریه بروم، بدون لحظه‌ای تفکر و درنگ قربان همین فتح علی شاه می روم. فتح علی شاه که الهی قربانش گردم، در میان همه پادشاهان جن و انس عالم لنگه و همتا ندارد. حالا چطور شد که خداوند تبارک و تعالی یک مرتبه لطفش شامل مردم ایران شد و این موجود بی‌نظیر را نصیب ملت شریف ایران زمین کرد، بر کسی معلوم نیست و این دیگر از رازهای عالم خلقت است. بعضی‌ها عقیده بر این دارند که فتح علی شاه عزیز ما وقتی در شکم مادرش بوده همانجا چند زن گرفته است. اما بنده که از داخل شکم مادر فتح علی شاه بی خبرم، دلیلی بر این مدعا در دست ندارم. اما تا جایی که اطلاعات تاریخی بنده قد می دهد، از علائم آثار چنین پیداست که از فتح علی شاه از سن 2-3 سالگی شروع به زن گرفتن فرموده است. شما حتما می‌دانید که اسم فتح علی شاه تا قبل از آنکه به سلطنت برسد بابا خان بوده. حالا کدام رمال و فالگیر شیر پای خورده‌ای در هنگام تولد آن تخم دوزرده در جبین آن کودک دیده که ایشان شوهر 1000 زن و پدر 2000 فرزند و نوه خواهد شد و اسم با مسمای بابا خان را روی او گذاشته بود، بر کسی معلوم نیست و اسم آن فالگیر در تاریخ نیامده است. بابا خان عزیز فرزند همان حسین قلی خان جهانسوز معروف است که آبگوشت مازندرانی پخت. بعد از آنکه آقا محمد خان در شهر شوشی به دست خربزه خوارها به افتخار کشته شدن نائل آمد، بابا خان که حاکم شهر شیراز بود به تهران آمد و بر تخت سلطنت نشست و بلافاصله در عید فطر سال 1212 هجری قمری تاجگذاری فرمود. بابا خان چون از عالم غیب خبر داشت و میدانست در طول 38 سال سلطنتش فتح‌های زیادی خواهد کرد و خاک کشور عثمانی و کشور روسیه را ضمیمه ایران خواهد کرد، لذا اسم خودش را عوض کرد و گذاشت فتح علی شاه. بعضی از مورخان بهانه‌گیر که چشم دیدن فتح علی شاه عزیز و خاندان جلیل و اصیل و با اصل و نسب او را نداشته و ندارند، نوشتند این چه اسم بی‌مسمایی است که فتح علی شاه بعد از آن همه شکست روی خودش گذاشته است. اسم او را باید شکست علی شاه گذاشت. اما بنده که تاریخ را ورق به ورق خواندم و با آن خاندان جلیل هم بغض و کینه‌ای ندارم، میگویم فتح علی شاه عزیز من که الهی قربانش گردم، سرش به 1000 تا زنش گرم بود و اصلا وقت جنگ کردن نداشت تا برود شکست بخورد. آنکه شکست خورد و 17 شهر نازنین ایران را 2 دستی به روس‌ها بخشید، اسمش عباس میرزا بود، نه فتح علی شاه. در همینجا لازم است رازی را برای شما خوانندگان عزیز افشا کنم، اما قول بدهید که این راز پیش خودمان بماند. بنده نمیدانم روی چه اصلی از این خاندان جلیل قاجاریه خوشم میآید و همه پادشاهان و رجال آنها را دوست می‌دارم. اما رازی را که شما نباید فاش کنید این است که دامن این پادشاهان و درباریان و رجال این خاندان جلیل خیلی لکه‌دار است. بنده روی ارادتی که به این خاندان جلیل دارم یک مغازه خشکشویی باز کردم به نام قاجاری اکسپرس. دامنهای لکه‌دار این خاندان جلیل را با صبر و حوصله لکه‌گیری می‌کنم و با دستگاه خشکشویی می‌شویم و اتو می‌کنم
و بعد پاک و پاکیزه بر تن آنها می پوشانم و آنها را مثل یک دسته گل بر اریکه قدرت می نشانم. بنابراین اگر در سرتاسر این کتاب می‌خوانید و می‌بینید که بنده عاشقانه از افراد این خاندان جلیل تعریف و تمجید می‌کنم، بدانید که لباسهایشان را به خشوعی بنده فرستادند و بنده هم به خاطر حس مسئولیتی که دارم مشغول لکه‌گیری و از این جور کارها هستم. حالا که این راز را دانستید، برویم سر اصل مطلب. از آنجایی که فهد علی شاه عزیز 1000 زن داشتی و با این عملش به تنهایی کار 100 تا خروس را می کرده است، بنده با کسب اجازه از خروس های لاری اسم فهد علی شاه عزیزم را به خروس علی شاه می گذارم. گرچه البته از نظر مورخان نه بنده خروس علی شاه یا همان شکست علی شاه باعث ننگ ملت ایران شد، اما از نظر تعداد زنها باعث افتخار همه خروسان عالم است. خروس علی شاه عزیز شاعر هم بوده و خاقان تخلص می‌فرموده. خودش در بیتی می‌فرمایند: مرا در سر هوای دلبر استی، کجا سودای تخت و افسر استی. ملاحظه فرمودید؟ اعلی حضرت همایونی خاقان ابن خاقان با زبان خودشان فریاد میزنند که اهل دل و دلبر و عیش و نوش و حمام سرسره و از این جور کارها هستند. و اصلا کاری به کار رعیت و مملکت و سیاستهای داخلی و خارجی و دولت روس و انگلیس ندارند و دلشان میخواهد بعضی از مردم دست از سر او بردارند. اما مگر این بعضی از مردم حرف حساب حالیشان می شود؟ خدا نکند منافع آنها ایجاب کند که از آدم نامرد و چرت و پرتی دفاع کنند. در این صورت به خاطر برقراری آن پادشاه حشلف و استفاده ناچیز خود تا پای ویرانی کشور و کشته شدن هزاران هزار انسان و به خاک و خون کشیدن وطن خودشان پایداری می‌فرمایند. ببینید این خاقان عزیز بنده چقدر با سخاوت و دست دلباز است. در بیتی می‌فرمایند: ندارم غیر جانان، جان چه خواهم، دلی دارم که وقف عام کردم. مردمی که از خاندان جلیل سلطنت نبودی از آداب ایثارگری آگاه نبودند، میرفتند خانه و باغ و املاک بی روح و بی احساسشان را وقف مردم میکردند. اما شاهنشاه قدر قدرت با احساس سلسله قاجاریه در کمال سخاوتمندی و ایثارگری دل پربهای و با احساس خودشان را وقف عام می‌فرمایند. به این میگویند ایثار قجری. آیا تا به حال به این فکر افتادی که اگر همه پادشاهان عالم مثل فهد علی شاه عزیز خودمان بودند، الان همه مردم روی زمین شاهزاده بودند؟ بنده مورخ عهد روغن نباتی آن هم کوپنی وقتی خواندم که خروس علی شاه عزیز 1000 همسر محلقای و گلچهره داشته است، درست مانند آن است که شنیده باشم شتری را از سوراخ سوزن عبور داده باشند. اصلاً باورم نشد تا آنکه در کتاب سلاطین قاجاریه جلد دوم صفحه 161 خواندم: اما زوجات شاهنشاه ایران فهد علی شاه عجب نباشد که اگر کس شماره کند با 1000 تن راست آید. از شما چه پنهان، هرچه خواستم به خودم بقبولانم که می شود 1000 همسر داشت، دیدم در کلم فرو نمی رود. به 500 زن رضایت دادم، باز دیدم امکانش 0 است. خلاصه چه درد سرتان بدهم. همینطور 100 تا خانم ها را کم کردم تا بالاخره به 2 تن زن رسیدم. متوجه شدم که کار بنده نیست. به یکی رسیدم. دیدم قدری مشکل است. وقتی یکی را هم حذف کردم، تازه توانستم قد راست کنم و نفسی به راحتی بکشم. حالا این خروس علی شاه عزیز که الهی قربانش کردم کی بوده و چی بوده؟ فکر میکنم تنها خداوند تبارک و تعالی بداند و بس. شاید فرشته‌ای یا چیزی مثل فرشته بوده.
خلاصه هرچی بوده قسم میخورم که آدم نبوده. هر کس گفته میوه پای درخت میافتد راست گفته است. با اینکه فهد علی شاه دیگر شاه شده بود و قباحت داشت که مثل پدر بزرگوارش حسین قلی خان و جد گرامیش آقای محمد حسن خان برود سر گردنها را بگیرد و از در و دیوار مردم بالا برود، اما از آنجایی که دزدی به صورت ارث در خون و رگ و ریشه آن شاه شریف بود و نمیتوانست برخلاف آنچه در ذاتش بود رفتار کند، بنابراین ذات ملوکانه خودش را نشان داد. با آنچه از کتاب فهد علی شاه و هوسهایش تألیف مرحوم پژمان بختیاری برای شما گلچین کردم، توجه فرمایید. فهد علی شاه شبی به خانه جان محمد خان دولو رفته. دخترش را ربوده زیر لباس خود نهفت و به سرعت وی را صیغه کرد و به پدر او پیغام فرستاد. من دختر تو را به رسم خودمان قجری دزدیدم، چیزی که عوض دارد گله ندارد. تو هم بیا و یکی از دختران مرا برای خودت یا برای فرزندانت سرقت کن. شما خوانندگان محترم در نظر بیاورید آدم پادشاه مملکت پهناوری باشد، چشم ملتی بان شاه باشد، کشورش در حال جنگ با کشور روسیه باشد، جوانان رشید و دلاور کشورش جلوی توپخانه مجهز ارتش روسیه تکه پاره شوند. آن شاه نه یکی، نه 10 تا، نه 100 تا، بلکه 1000 زن هم داشته باشد. تازه با نیم متر ریش از دیوار خانه جان محمد خان دولو بالا برود و دختر او را بدزدد. واقعا باید گفت ای والله. یکی از علتهای اساسی شکست ایران در مقابل روسیه از دست رفتن 17 شهر آباد ما همین عدم توجه فتحعلی شاه به مسئله جنگ و توجه او به جنس زن بوده است. میگویند عباس میرزای مادر مرده مرتب از جبهه‌های جنگ برای ابوی تاجدارش پیغام میفرستاده که برای او پول و مهمات و نفرات بفرستد. اما پادشاهی که خودش گفته مرا در سر هوای دلبر هستی، کجا سودای تخت و افسر هستی، گوشش به دکار حرفها یا پیغامهای فرزند شجاعش نبود و دنبال دلش میرفت. حالا ای کاش اعلی حضرت همایونی به همان 1000 زنی که دای سرش گرم بود و کاری به چیزهای دیگر نداشت، اما متاسفانه ایشان گاهگاهی هوس میکردند دست نوازش به سر و گوش غلام بچه های خوشگل هم بکشند و آنها را مورد لطف و عنایات شاهانه قرار دهند. اگر باور ندارید به نامه‌ای که فهد علی شاه برای فرزندش عباس میرزا نوشتی و آقای سید محمد علی جمالزاده در کتاب کشکول جمالی آوردند توجه فرمایید. فرزند جانم، غلام بچه های ما رفته رفته بزرگ شدند و دیگر مناسب این خدمات نیستند. باید مقداری غلام بچه های خوشگل و قشنگ هرچه زودتر تدارک دیده بفرستی. از این نامه ما شغل دوم عباس میرزا فرمانده کل قوا را می توانیم حدس بزنیم. پس ایشان این کاره هم بودند و ما نمیدانستیم. حالا چرا خداوند تبارک و تعالی بلایی را که در حدود 3000 سال قبل به خاطر همین اعمال بر سر مردم سدوم و قوم لوط آورد، بر سر این خاقان عزیز و خاندان و درباریان جلیلش نیاورد، از اسرار عالم بالاست و ربطی به مورخ قد درازی چون بنده ندارد. در جلد دوم کتاب 1001 حکایت تاریخی تألیف محمود حکیمی به نقل از مجله خواندنی ها چنین آورده است. میگویند وقتی عباس میرزا در جنگ با روس‌ها احساس کرد که قوایش را از دست داده است و اگر از تهران کمکی به او نرسد مقاومتش در هم خواهد شکست و قسمتی از شمال ایران از دست خواهد رفت، با عجلی و شتاب نامه‌ای خطاب به فتحعلی شاه نوشت و وضع خودش را تشریح کرد و خاطر نشان ساخت که اگر هرچه زودتر به او کمک نشود
شکستش حتمی است. بعد نامه را به شجاع السلطنه داد و سفارش کرد که در اسرع وقت نامه را به فتح علی شاه برساند. شجاع السلطنه پس از گرفتن نامه سوار بر اسب شد و راه تهران را در پیش گرفت. وی راه تبریز تهران را 3 روزه با اسب طی کرد و چند اسب زیر پایش تلف می شوند و بالاخره غروب روز 3 یا 4 به تهران می رسد و وارد باغ سلطنتی می شود. وی بدون اینکه لباس خود را عوض کند و یا سر و صورتش را از گرد و غبار راه بشوید و تمیز کند، با همان حال وارد باغ می شود و اجازه شرفیابی می خواهد. در آن زمان رسم بر این بوده درباریانی که به حضور پادشاه می رسیدند، همه می بایست لاله های گوششان در زیر کلاه باشد و اگر قسمت بالای گوش شرفیاب شده خارج از کلاه بود، یک نوع بی احترامی محسوب می شد. باری شجاع السلطنه بدون توجه وارد باغ می شود و نامه را به دست فتح علی شاه می دهد. خاقان نامه را می خواند و به فکر فرو می رود. پس از لحظه ای سر بر می دارد که توضیحات شفاهی از قاصد بخواهد که ناگهان چشمش به گوشهای شجاع السلطنه می افتد که از زیر کلاه بیرون بود. فتح علی شاه با خشم فریاد می زند: مگر نمیدانی که وقتی به حضور ما شرفیاب می شوی باید لاله گوشت زیر کلاه باشد؟ شجاع السلطنه لاله های گوشش را زیر کلاه برد، تعظیمی کرد و گفت: قبله عالم، اگر با رفتن لاله های گوش من زیر کلاه عباس میرزا و لشکریانش از چنگ قوای دشمن نجات پیدا می کنند، این گوش های صاحب مرده من رفت زیر کلاه. بنده مدتی در به در به دنبال علل شکست ایران در جنگ با روسیه بودم. حالا فهمیدم که زیر سر گوشهای شجاع السلطنه بوده. میدانم که شما خوانندگان عزیز بی صبرانه منتظر خواندن کیفیات حمام سرسره هستید. واقعیت این است که خود بنده هم بی‌طاقت شدم. بنابراین دست همدیگر را میگیریم و سری به حمام معروف و دیدنی خروس علی شاه عزیز میزنیم. بعد میرویم سر مطالب دیگر. آقای خان ملک ساسانی درباره باغ نگارستان و حمام سرسره خاقان نوشتند: یک حوض مرمر سفید در جلوی همین عمارت ساخته بودند که قنات نگارستان از وسطش می جوشید و همیشه لبریز بود. وسط این بنا تالار بسیار بزرگی داشت که در اطرافش صف سلام فتح علی شاه را نقاشی کرده بودند. در وسط آن نقاشی فتح علی شاه تاج شاهی بر سر، کلیچه ترمه بر تن، روی تخت مرصع 2 زانو نشسته، تکیه به متکای مرواری دوز داده، یک دست به قبضه شمشیر و به دست دیگر تسبیح داشت و بالای سرش چتر سلطنتی افراشته بود. صورتهای این صف سلام 10 متر در 6 متر بود که 8 گوش ساخته بودند. رویش گنبدی داشت که روشنایی از وسط آن توسط شیشه های مات به درون می افتاد. تمام کف حوضخانه مرمر سفید و در وسط حوض کاشی آبی 4 گوشی داشت که آب حاج علیرضا از درون آن عبور می کرد. حوض وسط 4 متر در 4 متر بود که در 4 گوشه آن 4 ستون مرمر در پاشوره نصب کرده و گنبد را روی ستونها قرار داده بودند. در دیوار غربی حوضخانه یک سنگ یشم به عرض 60 سانتی متر و طول 3 متر برای سریدن توی دیوار نصب کرده بودند که از 2 طرفش 2 راه پله باریک داشت که 12 پله بالا میرفت و به فضایی در عرض 1 متر و طول 3 متر میرسید. البته عفت قلم به بنده اجازه نمیدهد تا هر آنچه را که آقای خان ملک ساسانی بی پرده مرقوم فرمودند برای شما خوانندگان محترم بنویسم. همینقدر میتوانم عرض کنم که آقای خان ملک ساسانی نوشتند: خاقان مغفور در طرف شرقی حوضخانه که روبروی سرسره بود، شب کلاه قلمکار بر سر روی قالیچه می نشست و قلیان می کشید و چشم بر آن منظره زیبا داشت. بعضی از روانشناسان معتقدند که اگر بچه چیزی را خواست و در اختیارش قرار نگرفت، آن بچه عقده‌ای بار می آید.
بنده بعد از مطالعه تاریخ فتحعلی شاه بزرگوار به این نتیجه رسیدم که روانشناسان محترم اشتباه می‌فرمایند و به عقیده بنده که بویی از روانشناسی نبردم، انسان ذاتاً حریص و زیاده طلب است و هرگاه بچه چیزی را خواست و فوری در اختیارش قرار گرفت، آن بچه بیشتر از آنچه در اختیارش است می‌خواهد و در نهایت وقتی بزرگ شد آدم حشرفتی در میآید مانند آقای فتحعلی شاه. اگر پدر این پادشاه جانگشا در نوجوانی او آن همه دختر و زن در اختیار او نمیگذاشت، قاعدتا فتحعلی شاه هم مانند هر بچه آدمی درست تربیت میشد و در سنین بزرگی راه افراد را نمیپیمود و به این صورت مسخره گندش را در نمیآورد. حالا اگر روانشناسان محترم عقیده دیگری دارند، بهتر است عقایدشان را روی بچه‌های خودشان پیاده کنند تا هر پسر بچهشان وقتی بزرگ شد برود مانند فتحعلی شاه عزیز ما 1000 زن بگیرد. این هم از حمام سرسری خروس علی شاه عزیز. حالا خیالتان راحت شد؟ شاهنشاه کشوری که سربازانش بدون مهمات و آذوقه در مقابل سپاهیان کشور روسیه جان می‌باختند، می‌آمد از میان 1000 زنی که داشت هر روز 200-300 تا از آن خوشگل‌هایش را انتخاب می‌فرمود. آنها هم لخت و عور مثل دانه‌های مروارید پشت سر هم قطار می‌شدند و یکی یکی از سرسره سنگ معروف یزد سر می‌خوردند و می‌افتادند توی حوض کاشی. فتحعلی شاه عزیز بنده هم از آن منظره خوششان می‌آمد و قاه قاه به ریش ملت ایران که در آتش جنگ و فقر و بدبختی می‌سوخت خنده می‌فرمودند. همان بعضی از مردم که قبلا خدمتتان معرفی شدند در مقابل چنین موجودی به خاک می‌افتادند و بله قربان صحیح از قربان می‌گفتند و خطیبان به نامش خطبه می‌خواندند و شعرا که ای کاش چشم شعرشان خشکیده بود برایشان شعر و متن می‌سرودند و بعضی از مردم به خاطر بقا و دوام چنان موجودی عده‌ای از مردمان آزاده را می‌گرفتند، به زندان می‌انداختند و می‌کشتند و پوست می‌کندند و شکم پاره می‌کردند و مردم ناگاه کوچه و بازار برای سلامتی ذات اقدس همایونی دعا می‌کردند و برایش هورا می‌کشیدند. بگذریم. از شما چه پنهان؟ همینطور که داشتم نوشته آقای خان ملک ساسانی را در مورد حمام سرسری خاقان ابن خاقان می‌خواندم، ناگهان خطوط کتاب از نظرم محو شد و کم کم رفتم در عالم رؤیا و در عالم خیال خودم را جای فتحعلی شاه دیدم. در طرف شرقی حوضخانه درست روبروی سرسری سنگ یشم معروف شب کلاه بر سر، در حالی که یک دستمان به قبض شمشیر بود نی قلیان زیر لب، دو چشم به صحنه دلانگیز مقابل دوخته شده بود و درست حسابی داشتیم کیف می‌کردیم. همسران مهپیکرمان به اندازه‌های گوناگون، البته غیرت ما اجازه نمیداد تا در مورد قد و قیافه و اندازه همسران عزیزمان مطالبی بگوییم. بهتر از شما هم چون قصابان زمان شیخ سعدی از بنده تقاضاهای زشت نداشته باشید. در مقابل چشمان حریص و ندید بدید و هیز ما از بالای سرسره سنگ گشت سر می‌خوردند و می‌افتادند توی حوض کاشی فیروزه‌ای. ما داشتیم نگاه می‌فرمودیم و پکی به قلیان می‌زدیم و از آن منظره لذت می‌بردیم که ناگهان یکی از همسرانمان به نام فرنگیس در حالی که آب قنات نگارستان مانند شبنمی که بر گل نشسته باشد از سر و پایش فرو می‌چکید، خرامان خرامان به طرف ما آمد و ناگهان خودش را مانند خرمنی گل انداخت روی پاهای ما و های های شروع کرد به گریستن. از گریه آن پری پیکر دلمان آتش گرفت. فرمودیم فرنگیس جان، قربان انقدر بالایت گردیم، چرا اینجوری دمر افتادی روی پاهای ما؟ زشت است، قباحت دارد. فرنگیس سر برداشت و روی دو کنده زانو نشست، همانطور اشک می‌ریخت. فرمودیم چی شده؟ حرف بزن. فرنگیس چشمان سیاه و مژگان برگشتش را به ما دوخت و در حالی که جام میگون چشمانش لبالب از اشک بود، دستی به گیسوانش کشید و عرض کرد
قربان قبله عالم گردم، سر من عیبی دارد؟ نگاهی به گیسوان پر از چین و شکنش انداختیم و با حیرت فرمودیم: الهی اعتماد و دوله وزیر من قربان تار مویت گردد. سر تو از زیباترین سرهایی است که ما دیده ایم. فرنگیز با پشت دست اشکهایش را پاک کرد و لبخند ملیحی به لبهای یاقوتیش نقش بست و گفت: قربان خاک پای جواهر آسایتان گردم. شما همین دیروز به 38 تن از همسرانتان نیم تاج جواهر مرحمت فرمودید. خودتان میدانید که نیم تاج من کهنه شدی و از مد افتاده. من دیگر نمیتوانم جلوی سر همسر سر بلند کنم. اعلی حضرت اصلاً به فکر من نیستند. پیداست که دیگر به این کمینه محبت گذشته را ندارید. قدری به فکر فرو رفتیم و حساب کردیم، دیدیم حق به جانب فرنگیز است. یادمان آمد که چند سالی میشد برای فرنگیز نیم تاجی در نظر نگرفته بودیم. فرمودیم: دل ما طاقت گریه های تو را ندارد. گور پدر سربازان ایرانی که در جبهه‌های جنگ با روسیه آذوقه و مهمات ندارند. ما همین امروز دستور می دهیم تا برای تو هم یک نیم تاج بخرند. فرنگیز در حالی که با دمش گردو می شکست در مقابل ما تعظیم می کرد و عرض کرد: مرسی قربان. سپس رفت قاطی دیگر همسران ما شد. همانطور که محو تماشا بودیم، ناگهان خواجه مخصوص حرم سرای ما به نام یاقوت که علاوه بر خواجه بودن برای اطمینان خاطر دستور داده بودیم جفت چشمانش را هم کور کرده بودند، کورمال جلو آمد و زمین ادب را بوسید و عرض کرد: قربان قبله عالم گردم، امروز برای نهار چه دستوری می‌فرمایید؟ با خشم فریاد زدیم: احمق، حالا چه موقع این حرف هاست؟ یاقوت در حالی که مثل بید می‌لرزید عرض کرد: قربان، خودتان امر فرموده بودید که هر روز در این ساعت بیایم دستور نهار بگیرم. یادمان آمد که یاقوت راست میگوید. فرمودیم: امروز چند نفر باید نهار بخورند؟ یاقوت به عرض ما رساند: قربان قبله عالم گردم، 1000 تا همسر دارید و 2000 تا پسر و دختر و نوه و نتیجه. با خواجه های حرم سرای، کنیزها و غلام بچه ها و لله های و دده ها جمعاً 7842 نفر می شوند. فرمودیم: خیلی خوب، برو از چلو کبابی سر خیابان 7842 پر چلو کباب مخصوص بگیر و بیار. 2 مرتبه چشم به خیلان همسران زیبای من دوختیم، اما حس کردیم یاقوت همانطور سر جایش ایستاده است. فریاد زدیم: احمق، چرا در پی فرمان ما نمی روی؟ یاقوت تعظیمی کرد و در حالی که از ترس غضب ما سراپا می لرزید گفت: قربان خاک پای جوار آسایتان گردم. چلو کباب را لله های و دده ها نمی خورند، تا چه برسد به بانوان حرم سرا و شاهزادگان. با حیرت سؤال فرمودیم: یعنی چه؟ چرا مستخدمین نمی خورند؟ عرض کرد: قربان، مستخدمین دربار کیوان مدار شما چلو کبابی که با روغن نباتی و کره تقلبی تهیه شده باشد نمی توانند بخورند. حالشان بد می شود. یادمان آمد که ما در زمان فتح علی شاه هستیم و در آن زمان با همه بدی هایی که داشت دیگر روغن نباتی و کره تقلبی وجود نداشت. سری جنباندیم و فرمودیم: بسیار خوب، به چلو کبابی بگو روغن حیوانی مصرف کند، ما پولش را می دهیم. یاقوت عرض کرد: چشم قربان، چلو کباب را برای نوکران و کنیزان و دده ها سفارش می دهم. اما اعلی حضرت خودشان می دانند که طبع تنوع پذیر بانوان حرم سرا و شاهزادگان والا تبار با یک نوع غذا جور در نمی آید. باید حتما 10 نوع غذای جور و جور را بچشند. از همان جایی که نشسته بودیم نگاهی به قد و بالای همسران ماه جبین و گلچهره خودمان انداختیم. دیدیم حق با یاقوت است. فرمودیم: خیلی خوب، برو 20,000 پرس غذای جور با جور با 10 پاتیل سالاد اولویه و 10 پاتیل سالاد فصل و 10,000 نوشابه سفارش بده.
ضمنا سر راحت از قول ما به جواهر فروش جنب کافه رستوران بگو یک نیم تاج جواهر نشان خیلی برازنده و اندازه سر فرنگیست بسازد. یاقوت مثل فنر از جا جهید و عقب عقب برای اجرای فرمان ما از حوضخانه خارج شد و ما با فراغت خاطر 2 مرتبه شروع به دید زدن فرمودیم. همسران زیبایمان که ما را متوجه خود دیدند شروع کردند به خودنمایی. حیف که غیرت ما اجازه نمیداد تا درباره حرکات و رفتارهای آن همسران ورپریده برای شما خوانندگان عزیز چیزی بنویسیم. واقعا حیف. خلاصه ما کاملا سرگرمان شده بودیم که ناگهان یاقوت با 2 توماری که در دست داشت کورمال وارد شد و 2 تومار را 2 دستی تقدیم ما کرد. فرمودیم یاقوت این تومارها چیست؟ عرض کرد قربان، یکی صورت حساب رستوران و دیگری صورت حساب جواهر فروشی است. تومارها را باز کردیم و خواندیم. دود از کله مبارکمان بلند شد. دیدیم به پول امروز ما، یعنی در زمان جمهوری اسلامی، 7,900,000 تومان خرج نهار آن روز ما شده و 7,900,000 تومان هم بهای نیم تاج فرنگیز شده است. چون شاه بودیم و نمیتوانستیم گدابازی در بیاوریم، لذا خنده شاهانه‌ای فرمودیم و تومارها را جلوی یاقوت انداختیم و گفتیم که صورت حسابها را نزد خزانه‌دار ما ببر تا او پرداخت کند. در همان لحظه‌ای که یاقوت خم شد و کورمال دنبال تومارها میگشت، انگار مادرم وارد اتاق شد و مرا محو رویا دیده بود. به صدای مادرم کمی به خود آمدم که گفت چرا مدادت را گوشه لبت گذاشتی؟ من که هنوز بین این زمان آن زمان بودم عرض کردم مادر جان، ای مهد اولیای عزیز، این مداد نیست، نی قلیان است. شما چرا به حوضخانه آمدید؟ مادرم با نگاه عاقل در صفی گفت چی داری میگی پسر؟ نی قلیون چیه؟ حوضخانه چیه؟ به حال طبیعی بازگشتم و گفتم هیچی مادر جان، داشتم در مورد کتابم فکر میکردم. مادرم وارد آشپزخانه شد و من عمیقاً به فکر دردناکی غوطه‌ور شدم. حساب کردم و به این نتیجه رسیدم که در عالم خیال از نظر خرج و مخارج دربار فتح علی شاه درست حساب کرده بودم. شما هم منصفانه حساب بفرمایید. 1000 بانوی حرمسرا و نزدیک به 2000 شاهزادی و چند هزار لله و دده و غلام بچه ها، با آن همه ریخت و پاش شاهانه در هر روز چه مبلغ مخارج آنها می شد؟ اگر این پولها را شکست علی شاه عزیز خرج سپاهیان ایران کرده بود، به جای آنکه روزی 17 شهر ما را تصاحب کند، این ما بودیم که 17 شهر آنان را متصرف شده بودیم. این پول هنگفت خرج دم و دستگاه سلطنتی را فتح علی شاه از کجا می آورد؟ آیا کشوری را فتح کرده بود و خزاین پادشاهان مغلوب را خرج حرمسرایان چنانی خودش می کرد؟ یا آنکه توسط حکام جبار و قسیال قلب خود و توسط بعضی از مردم مزدور و دور از معرفتش ملت فقیر و بینوا ایران را می چاپید؟ هر کس قدری تفکر کند در میابد، برای اینکه یک نفر به نام فتح علی شاه درست حسابی عیش کند و درباریانش خوب بخورند و لباسهای مرواری دوزی بپوشند، میبایست میلیون ها نفر رعیت بیچاره کار کنند و عرق بریزند و نه لباس داشته باشند و نه غذا. تازه کاش شاه و شاهزادگان و درباریان چاپلوس برای ملت ناز و فیض و تکبر و افاده نداشتند و جمعی از آنها را توها خطاب نمی کردند. ای کاش آنها را نمی زدند و نمی بستند و نمی کشند و صدها ای کاش دیگر. آدم وقتی زندگی پادشاهان را مطالعه می کند، ناخودآگاه از 3 دسته لجش می گیرد. دسته اول از همان پادشاهان مردم فریب و درباریان از خود راضی و تنپرور و تنلش و شهوتران و شکمباری و چپاولگر و بیهنر است که ارث پدرشان را از ملت طلبکارند. دسته دوم سپاهیان و چماقداران و مزدور و حکومت‌های نامردی است، یعنی همان بعضی از مردم که شرح حالشان قبلا رقم رفت،
این دسته ارزانترین قیمتها روح پرارزش انسانی خودشان را به پادشاهان فروخته و در طول تاریخ همیشه حکم سگ و گربه را داشتند. پادشاهان و شاهزادگان گوش را خورده و استخوانش را جلوی این دسته که در تمام مدت عمر مشغول دم تکان دادن بودند انداختند. این گروه سراپا مسلح به خاطر همان استخوان در مقابل مردم بی‌سلاح و درمانده ایستاده و به نفع پادشاهان و امرا و حکام جنایت پیشه مردم را منکوب و سرکوب کرده و صدای آزاد مردان را در گلویشان خفه کردند. دسته سوم از همان مردم مظلوم لجش میگیرد که چرا ظالم پرور بودی آن ظالمان را به رسمیت شناختی و تن به ذلت دادند. با این حساب آدم باید از همه مردمان در طول تاریخ لجش بگیرد. بهتر از مردمان طول تاریخ را رها کنیم و برویم سر اصل مطلب خودمان. وقتی شکست علیشاه به سلطنت رسید، وزیرش همان حاج ابراهیم خان کلانتر ملقب به اعتماد الدوله بود که دروازه ها را پشت سر سپاه لطف علی خان زند بست. چون اعتماد الدوله از اعتمادی که به او شده بود حد اکثر سوء استفاده را کردی و تمام اقوام و نزدیکانش را حکام ولایات کرده بود، شکست علیشاه هم ناگهان عصبانی شد و چون آبگوش پختن به صورت ارث از پدر مرحومش آقای حسین قلی خان جهانسوز به او رسیده بود، آقای اعتماد الدوله را گرفت و انداخت در دیگ آب جوش و از او هم آبگوشت خوشمزه‌ای درست کرد و به جای او یک خان دیگر به نام میرزا شفیع خان مازندرانی را صدراعظم کرد. در زمان این پادشاه فاتح و کشورگشا بین دولت ایران و دولت روسیه دو دور جنگ اتفاق می‌افتد. در جنگ اول سپاه دولت ایران شکست می‌خورد، اما در جنگ دوم با تدبیر و شجاعت و از خودگذشتگی شکست علیشاه بالاخره سپاه کشور روسیه پیروز می‌شود. آدم هر قدر بیخیال و خنده‌روی و دلشاد باشد، وقتی به جنگ‌های ایران و روس در زمان شکست علیشاه میرسد، بی اختیار غم دنیا میآید روی دلش و دلش میخواهد در گوشه خلوتی بنشیند و زار زار گریه کند. به عقیده بنده تقصیر شکست ایران به گردن کلفت شکست علیشاه نیست، تقصیر هزار زن او می باشد. اگر آن اولیا مخدرات به اندازه یک جو شعور و معرفت داشتند، شوهر کشورگشایشان را با سرسره بازی ها سرگرم نمی کردند و او را وادار می کردند که به سپاه و لشکر برسد. در این صورت ما 17 شهر را از دست نمی دادیم. به قول معروف آدم با یک دست 2 تا هندوانه نمی تواند بردارد. حالا شما یکم انصاف داشته باشید. خروس علیشاه عزیز بنده که الهی قربانش کردم 2 تا دست که بیشتر نداشته. با هر دست 500 زن را برداشته بود. دیگر دستی برایش نمانده بود تا به مسائل جنگ بپردازد و به آن مهم برسد. اینجوری شد که شکست علیشاه رفت به دنبال دل خودش و عباس میرزای مادر مرده را بدون پول و مهمات فرستاد به جنگ با دولت روسیه. وقتی سپاهی آذوقه و مهمات نداشته باشد و شاهنشاه عزیزش به جای آنکه در جبهه‌های جنگ باشد در حوضخانه باغ نگارستان تهران شب کلاه بر سر و نی قلیان زیر لب به تماشای سرسره بازی بانوان حرمسرا مشغول باشد، نتیجه آن جنگ معلوم است که روزها میآیند و طی 2 دور جنگ 17 شهر ایران را میگیرند و میروند به اکالشان. تازه خدایی شد که بعد از آن 2 دور جنگ نیکولای اول و الکساندر دوم سرشان به مسائل خودشان گرم بود. اگر به صرافت جنگ سوم افتاده بودند، شکست علیشاه استانهای آذربایجان و خراسان و گیلان و مازندران و غیره خلاصه تمام ایران را از دست داده بود. در حال حاضر کشور ایران احتمالاً منحصر به یک دهات مالروی چابهار میشد و ما ایرانیان عزیز به جای رئیس جمهور کدخدا داشتیم. البته ناگفته نماند از روزی که بشر پا به عرصه این کره خاکی نهاده است تا امروز انسانی به سخاوتمندی و دست و دلبازی آقای شکست علیشاه به دنیا نیامده و از این به بعد هم به دنیا نخواهد آمد. میگویند حاتم طایی آدم سخاوتمندی بوده است، اما همان آقای حاتم طایی از نظر سخاوتمندی
انگشت کوچک فتحعلی شاه عزیز بنده نمی شده. کجا حاتم طاییان سخاوت را داشت که یک قلم 17 شهر با 700 پارچه آبادی را به دولتی ببخشد؟ تازه 5 میلیون تومان پول آن دوره که روغن حیوانی یک منسی شایی بوده روی آن شهرها 2 دستی تقدیم دولت روسیه بکند. میگویند وقتی قاطرهای دیوانی برای بار کردن سکه‌های طلا که قرار بود ایران به عنوان غرامت جنگی به دولت روسیه بپردازد وارد دیوانخانه شدند، شکست علی شاه که در سلام نشسته بود ناگهان به گریه افتاد. محمد حسن خان صنیع‌الدوله اعتمادالسلطنه در خاطراتش می نویسد: میرزا حسین طبیب خاصی اصفهانی که به جهت خدماتی که به آقا محمد خان کرده بود پیش شاه جسور بود، از جای خود جست و بازوی شاه را گرفت. حرکت کرد که چه می کنی؟ خودت را می کشی برای پول. فتحعلی شاه تنبیه شد، به حال آمد، اگر نه واقعا سکته می کرد. رحیم زاده ملک در کتاب سوسمار الدوله در دنباله خاطرات صنیع‌الدوله می نویسد: میرزا طبیب اصفهانی راست می گفت. برای پول که خاقان نباید خودش را بکشد. سکه های طلا رفت به درک. باز خاقان هست و رعیت بیچاره ایران هست و حکام زورگو و قلدر و ظالم. باز هم وصول می کنند و می فرستند. شادروان عبدالله مصطفی در کتاب شرح زندگانی من در باب رفتار فتحعلی شاه در مقابل تجاوزات دولت روسیه چنین می نویسد: گویند در جنگ دولت روس و ایران وقتی قشون روس به تبریز وارد شده و مصمم بود به سمت میانه حرکت کند، دولت ایران خود را در مقابل کار تمام شده ای دید و ناچار شد شرایط صلحی که دولت روسیه ابلاغ می‌کرد بپذیرد. فتحعلی شاه برای اعلام ختم جنگ و تصمیم دولت در بستن پیمان آشتی سلامی خبر می کند. قبلا به جمعی از خواستان دستوراتی راجع به اینکه در مقابل هر جمله ای از فرمایشات شاه چه جوابهایی باید بدهند داده شده بود و همگی نقش خود را روان بودند. شاه بر تخت جلوس کرد. دولتیان سر فرود آوردند. شاه به مخاطب سلام خطاب کرد و فرمود: اگر ما امر دهیم که ایلات جنوب با ایلات شمال همراهی کنند و یک مرتبه بر روس منحوس بتازند و دمار از روزگار این قوم بی ایمان برارند، چه پیش خواهد آمد؟ مخاطب سلام که در این کمدی نقش خود را خوب حفظ کرده بود تعظیم سجود مانندی کرد و گفت: بدا به حال روس، بدا به حال روس. شاه مجددا پرسید: اگر فرمان قضا جریان شرف صدور یابد که قشون خراسان با قشون آذربایجان یکی شود و توأماً بر این گروه بیدین حمله کنند چطور؟ جواب عرض کرد: بدا به حال روس، بدا به حال روس. اعلی حضرت پرسش را تکرار کردند و فرمودند: اگر توپچی‌های خمسه را هم به کمک توپچی‌های مراغه بفرستیم و امر دهیم که با توپ‌های خود تمام دار و دیار این کفار را با خاک یکسان کنند چه خواهد شد؟ باز جواب بدا به حال روس، بدا به حال روس تکرار شده و خلاصه چندین فقره از این قماش اگرهای دیگر که توأماً به جواب یک نواخت بدا به حال روس مکرر تأیید میشد رد و بدل گردید. شاه تا این وقت بر روی تخت نشسته پشت خود را به 2 عدد متکای مروارید دوز داده بود. در این موقع دریای غضب ملوکانه به جوش آمدی و روی 2 کنده زانو بلند شده شمشیر خود را که به کمر بسته بود به قدر یک وجبی از غلاف بیرون کشید و این 2 شعر را که البته زاده افکار خودش بود با لحنی حماسی با صدای بلند خواند: که شمشیر مینایی که شیر از بیشه بگریزد، زنم بر فرق پسکویچ که دود از پتر برخیزد. مخاطب سلام با 2 نفر که در یمین و یسارش ایستاده بودند خود را به پای عرش تخت قبله عالم رسانده به خاک افتادند و گفتند: قربان مکش، مکش که عالم زیر و رو خواهد شد. شاه پس از لمحه‌ای سکوت گفت:
حالا که اینطور صلاح می‌دانید، ما هم دستور می‌دهیم با این قوم بیدین کار را به مصالحت ختم کنند. باز این چند نفر به خاک افتادند و تشکرات خود را از طرف تمام بنی نوع انسان که اعلیحضرت بر آنها رحم آورده و شمشیر خود را از غلاف نکشیدند تقدیم پادشاه قبله عالم نمودند. تقدیم پیشگاه قبله عالم نمودند. شاه با کمال تغییر از جا برخاست و رفت که دستور صلح را به فرزندی نایب السلطنه بدهد. ملاحظه فرمودید که اعلی حضرت همایونی با چه نمایش مسخره‌ای مسئله شکست خودشان را ماسمالی فرمودند. در طول 2500 سال تاریخ ایران باعث تیر روزی های و بدبختی های ملت ایران همیشه همین مخاطبین سلام، همین درباریان چاپلوس و متملق و دلقکائین و همین خودفروشان و وطن فروشان و فرومایی و همین بعضی از مردم بی اصل و بوده بودند که همیشه بر اعمال زشت و کریه و نامردمی پادشاهان صحه گذاشته و هر مسئله نامردمی را به نفع ذات ملوکان توجیه کردند و در مقابل ملت ایستادند و خود را سخنگوی مردم دانسته از طرف مردم اظهار عقیده کردند. لعنت خدا بر این بعضی از مردم باد. ای کاش در آن روز سلام که شکست علیشاه بر تخت نشسته بود، به جای آن دلقکان و خودفروشان درباری تعدادی از افراد ستمدیده ملت که هستی خود را در آن جنگ‌های 13 ساله دست داده بودند حضور داشتند و هنگامی که شکست علیشاه شمشیر میناییش را به اندازه یک وزب از غلاف می‌کشید و می‌گفت کشم شمشیر مینایی را، مردم یک صدا فریاد می‌زدند نامردهاش نمی‌کشند. بکش ببینیم چه کار می‌کنی. حالا شما یک لحظه قیافه فتحعلیشاه را که بقیه اشعارش در دهانش ماسیده بود در نظر بیاورید. حتما رنگ از رخسار مبارکش میپرید و سرش را از شرم و خجالت پایین میانداخت و یواشکی از تخت پایین میآمد و از میان مردمی که با تنفر به او نگاه میکردند میگذشت و یک راست به حرمسرایش میرفت. و در آنجا از شدت خشم و غضب 450 نفر از همسرانش را 3 طلاقه میفرمود. متاسفانه افراد ملت از ترس بعضی از مردم وقتی میتوانند حرف حسابشان را بزنند که حتما در حدود 100 سال از زمان آن پادشاه گذشته و اعلیحضرت و بعضی از مردمهایش به سرای باقی شتافته باشند و آن سلسله و دودمان منقرض شده باشد، اما باز جای خوشبختی است که بعد از خداوند تاریخ عادل ترین قاضی است و بالاخره قضاوت عادلانه خودش را در مورد هر اعلی حضرت قدر قدرتی کرده و در صفحات خودش ضبط کرده است. اگر پادشاهان از این واقعیت به طور کامل باخبر بودند، ای بسا آن 2 روز سلطنت و فرمانروایی را مانند کریم خان زند به آبادانی کشور و رعیت پروری می‌گذراندند. روزگار بر حضرت امام حسین و بر یزید و بعضی از مردم روزگار او گذشت، اما آنچه بر جا مانده است یک نام نیک سرمدی و یک نام ننگ ابدی است که در سینه تاریخ و در اوراق این دفتر ضبط شده است. از آن همه شمر و هرمله ها یکی قادر نیست نقطه ای از آن واقعیتی که تاریخ ضبط کرده است را حذف کند. خوانندگان گرامی، ببخشید که با یادآوری جنگ‌های ایران و روس زدم به صحرای کربلا. بهتر است برویم سر اصل مطلب خودمان. واقعه دیگری که بعد از قرارداد ننگین ترکمنچای در تهران اتفاق افتاد این است که از طرف دولت فاتح روسیه آدم کل شق و خشن و لجوج و خودخواه و یک دنده‌ای به نام گریبایدوف برای اجرای مفاد قرارداد ترکمنچای به ایران آمد. یکی از مفاد قرارداد این بود که دولت ایران تعهد کرده بود که کلیه اتباع روسی را که در ایران اقامت داشتند در صورت تمایل دولت روسیه به آن کشور مسترد کند. آقای گریبایدوف هم خودش را لوس کرد و جمعی ارمنی و گرجی را برای تفتیش به خانه‌های رجال و مردم ایران فرستاد تا زنان گرجی را صورت برداری کنند و آنها را چه بخواهند و چه نخواهند به کشور روسیه برگردانند.
چون عده زیادی از زنان گرجی در ایران شوهر کردی و صاحب بچه شده بودند، نمیخواستند از شوهر و بچه هایشان جدا شوند. اختلاف فروز کرد. گریبایدوف لجباز هم جفت پاهاش را کرده بود توی یک کفش و میگفت این مسئله که از مفاد قرارداد است و قرارداد را هم اعلی حضرت همایونی تأیید فرمودند. مردم هم که به رگ غیرتشان برخورده بود فریاد میزدند که اعلی حضرت بیجا کرده از کیسه خلیفه بخشیده. ما مسلمانیم و این زنها هم ناموس ما هستند. ما ناموسمان را به دست شما روزهای منحوس نمیدهیم. خلاصه مردم کوچه و بازار به رهبری یک نفر روحانی به نام میرزا مسیح مجتهد به سفارتخانه روس که محل اقامت گریبایدوف بود حمله کردند و بعد از مدتی جنگ و دادن 3 کشته به درون سفارتخانه هجوم بردند. و آقای گریبایدوف و 37 نفر از اعضای سفارتخانه روس را کشتند و سرهایشان را بریدند و مثل دسته گل گذاشتند روی سینهشان. دولت ایران هم که دید به هیچ وجه نمیتواند سرهای بریده روسها را 2 مرتبه سر جایشان بچسباند آنها را زنده کند، ناچار شد خسرو میرزا پسر عباس میرزای نایب السلطنه را همراه چند نفر از جمله میرزا تقی‌خان امیر کبیر خودمان برای معذرت خواهی به دربار روسیه بفرستد. از شانس ملت ایران در همان زمان نیکولای اول تزار روسیه سرگرم جنگ با دولت عثمانی بود و وقت آن را نداشت تا به بهانه سربریدن نماینده دولت روسیه و 37 نفر اعضای سفارتش جنگ با ایران را شروع کند و چند استان دیگر از کشور ما را ضمیمه کشور خودش کند. لذا به روی مبارکش نیاورد و ماجرا فیصله پیدا کرد. در زمان فتحعلی شاه دولت ایران و امپراتوری عثمانی هر دو قدرتمند بودند. اگر دولت عثمانی و دولت ایران که افراد هر دو ملت مسلمان بودند به خاطر در هم کوبیدن دشمن مشترک مقداری از تعصبات مذهبی را کنار گذاشتی و دست در دست هم گذاشته بودند، می توانستند دو سپاهیان دولت روس را تا سرزمین های یخزدی قطب شمال عقب برانند و آنها را وادار می کردند تا بروند با اسکیموها سورتم سواری کنند. اما متاسفانه بدون در نظر گرفتن این مسئله اساسی که هر دو ملت مسلمان در داشتن یک خدای واحد و یک پیامبر واحد و یک کتاب آسمانی به نام قرآن با هم دیگر وجه اشتراک دارند، روی تعصبات خشک دینی دشمن خونی یکدیگر بود و قرنهای قرن خون یکدیگر را ریخته بودند و با این عملشان همیشه باعث ضعف اسلام شدی و در نهایت آب را با آسیاب دشمنان اسلام ریخته بودند. در زمان فتحعلی شاه هم چند جنگ بین ایران و عثمانی در گرفت و سرانجام وقتی کشور عثمانی و کشور ایران خوب همدیگر را ضعیف کردند و لقمه‌های قابل بلعیدنی برای دولت روسیه شدند، نشستند و با هم صلح کردند. روسیه هم آن دو کشور ضعیف شده را که در زمان ضعیفی هم باز دست اتحاد به هم نداده بودند سر فرصت بلعیدی و پدر هر دو کشور را آنطور که شایستهشان بود درآورد. عباس میرزا برخلاف پدرش که فقط اهل بزم بود، اهل رزم و اهل بزم بود. در مورد تعداد زوجات گرچه به پدرش نرسید، اما در حد یک شاهزاده زن پرست عیاش کوتاه نیامد. به طوری که وقتی در سن 48 سالگی در مشهد به مرض نقرس و درد کلیه دارفانی را ودا گفت، از او 22 تن دختر و 26 تن پسر که جمعاً 48 تن می شدند به جا ماند. یعنی به تعداد سنوات عمرش. حالا این 48 فرزند احتمالاً 48 فرزندش هم قبلا مرده بودند و از چند زن داشته تنها خداوند می داند. اما در مورد عاقبت خاقان آقای حبیب الله شاملویی در کتاب تاریخ ایران از ماد تا پهلوی نوشتند: 1 سال بعد از مرگ عباس میرزای نایب السلطنه فتحعلی شاه قاجار از فرط علاقه‌ای که به پسر رشید خود داشت فرزند او محمد میرزا را مقام ولیعهدی داد و به حکومت آذربایجان فرستاد و بعد خود برای دریافت مالیات‌های معوقه اصفهان سفری به آن شهرستان کرد.
ولی به سبب ضعف عمومی و بیماری ناشی از افراد در خوشگذرانی در روز 19 ماه جمادی الثانی سال 1250 هجری قمری در آن شهر بدرود حیات گفت و بنا به وصیت خود او جسدش را به قم بردند و در مقبره‌ای که در زمان حیاتش برای او ساخته بودند دفن کردند. بنده همینجا فرمایش آقای شاملویی را قطع می‌کنم و میگویم بدا به حال مردم قم. به دنبال نوشته آقای شاملویی توجه کنید. او مدت 67 سال زندگی کرد که از آن مدت 38 سال را در مقام سلطنت سپری کرد. در طول عمر خود قریب به 1000 زن گرفت. از آنان دارای بیش از 2000 پسر و دختر و نوه شد. و در هنگامی که می‌مرد 57 پسر و 64 دختر و 561 نوه او زنده بودند. این پادشاه از رموز سلطنت و حکومت بی اطلاع بود و نسبت به حوادث سیاسی جهان حتی همسایگان خود توجهی نداشت. فاقد لیاقت و شجاعت و تدبیر عموی خود آقا محمد خان بود و در عوض سخت‌دلی و کینه‌ورزی و ستمگری او را نیز نداشت و تنها وجه اشتراک او با سلسله قاجار خست فراوان و علاقه او به پول و جواهر بود و همین صفت او بود که مانع شد تا به درخواست‌های مکرر عباس میرزا که سربازانش گرسنه و برهنه و دست خالی در مقابل ارتش مجهز و مسلح روسیه تزاری نبرد می‌کردند ترتیب از سر نداد و چندان خست کرد تا در هر دو دوری جنگ ایران شکست خورد. و جالب اینجاست که بعد از جنگ مجبور می شود همان پولهایی را که صرف تجهیز سپاه خود نکرده بود به عنوان غرامت به دولت فاتح بپردازد. چون این بود عاقبت پادشاهی که بنده قربانش می رفتم و دورش می گشتم. افسوس که آن پادشاه جهانگشا در سن 67 سالگی جوان مرگ شد. اگر خداوند تبارک و تعالی تفضلی فرمود یا حداقل نصف عمر حضرت نوح را با آن جناب مرحمت فرموده بود، در این صورت هنوز شکست علی شاه عزیز بنده زنده بود و چون بر اثر لیاقت و شجاعتی که داشت به طور حد شهرهای ایران را از دست داده بود، همانطور که قبلا رقم رفت در یکی از دهات مالرو چابهار کت خدا بود و نزدیک به 100,000 زن داشت. افسوس و صد افسوس که شاه بابای عزیز مرد و در یک روز 1000 زن را بیوه کرد. در طول 38 سال سلطنتش 7 وزیر به او خدمت کردند که اولی حاج ابراهیم خان کلانتر را خودش انداخت در دیگ آب جوش و آبگوشتش کرد و چون اجل مهلتش نداد که آخرین آنها قائم مقام فراخانی را بکشد، لذا آن وزیر با تدبیر را به دست جانشینش محمد شاه سپرد. از بناهای تاریخی و باستانی عهد این پادشاه بزرگ و کشورگشایمان حمام معروف سرسره است که در زمان قاجاریه موجود بود. دیگر از آثار باستانی عهد شکست علی شاه میتوان از مقبره او در شهر قم نام برد. دوستان، در قسمت بعدی به زندگی محمد شاه عزیز خواهیم پرداخت، پدر ناصرالدین شاه. من که مطمئنم تا حالا لایک کردید و نظرات خودتون رو نوشتید. پس تا ویدئوی بعدی، خدا نگهدار.